فقط یه ماشین تو دنیا که میتونه حضرت لنکروز رو بذاره جیب ساعتیش، اونم چیزی نیست جز سلطان جاده ها، اسب رام نشده خیابون های کشور. یه ماشین اصل کره‌ای که سال 1349 وارد ایران شد. از موتورش شروع کنیم. قبلا یه نسخه دیزلی داشت، الان یه نسخه بنزینی داره. رو نسخه بنزینی یه موتور 2400 سی سی با 100 اسب بخار سوار کردن، یعنی تیبا و ساینا و 206 تیپ 2 رو یه لقمه چپ میکنه. بار مجازی هم که میشه پشت این ماشین انداخت 4 تنه، یعنی میتونه 4-5 تا پراید شما ببندی پشتش بری تفریح. خود ماشین آپشن خاصی البته نداره ها، اصلا این سوسول بازی‌ها در قاموس این پیرمرد خسته نمی گنجه. شما بشین توش دنده بده عشق کن. ولی خداییش این نیسانای بی آپشن بهتر از آپشنای بی نیسان. ببخشید از این ماشین چینیایی که با بیل توش آپشن میریزن بعد همش هم تعمیرگاست. از اسمای دیگه این ماشینم بخوام براتون بگم، اونوریو بهش میگن نیسان جونیور و تو ایران هم لقب باربر